امشب در 24 تلاش جمهوری خواهان برای تحقیق درباره مذاکرات پنهانی کاخ سفید با ایران. نشریه واشنگتن فری بیکن میگه جمهوری خواهان به دنبال احضار دیپلمات‌های ارشد بایدن هستند. Friends, two great nations and two great powers. Cheers. جشن در واشنگتن به مناسبت نزدیکی بیشتر با دهلی، آمریکا و هند برای مقابله با نفوذ چین توافق کردند. فشار متحدان بر آمریکا برای در اختیار گذاشتن فناوری‌های نظامی. پنتاگون گفته به دنبال تسریع فروش تسلیحات به استرالیا و بریتانیا است. و مشکلات طالبان در کنترل بازار مواد مخدر در افغانستان. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه واکنش‌ها در آمریکا به خبر مذاکرات غیر مستقیم دولت بایدن با ایران، اعضای جمهوری‌خواه مجلس نمایندگان آمریکا خواهان تحقیق همه‌جانبه درباره دیپلماسی پنهانی دولت بایدن با جمهوری اسلامی شدند. نشریه واشنگتن فری بیکن با استناد به اسناد داخلی کنگره نوشته کمیته مطالعات جمهوری‌خواهان از رهبری این حزب خواسته درباره مذاکرات غیر مستقیم آمریکا و ایران تحقیق کنه و رابرت مالی نماینده ویژه آمریکا در امور ایران و برت مکگرگ دستیار مشاور امنیت ملی کاخ سفید رو هم برای ارائه توضیحات در یک نشست علنی احضار کنه. در همین حال دنیس راس سفیر سابق آمریکا در امور خاورمیانه در مقاله‌ای برای واشنگتن پست نوشته مقامات اسرائیلی امضای توافق بین تهران و دولت بایدن رو در آینده نزدیک قطعی می‌دونن. به نوشته آقای راس بعد از این توافق کاخ سفید از اعمال تحریم تازه علیه جمهوری اسلامی خودداری می‌کنه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا و اینجا در استودیو شاهین سمی کارشناس امنیت ملی به ما پیوستن. با آرش شروع می‌کنیم. آرش چه می‌دونیم در مورد این درخواست جمهوری خواهان؟ ببین، کمیته مطالعات جمهوری خواهان بزرگترین فراکسیون این حزب هست در کنگره آمریکا. لزوما قدرتمندترین نیست، ولی وقتی یک داستانی رو تعقیب میکنه جمهوری خواها بهش توجه میکنند. مسئله اصلی هم این است، جمهوری خواهان میگویند که قانونی وجود دارد به اسم نیارا، در سال 2015 تصویب شد بعد از برجام و بعد طبق قانون از اونجا به بعد دولت موظف است اگر تغییری در برجام صورت میگیره، اگر بندهایی از برجام تغییر میکنه، حتی اگر درک جدیدی از برجام یا هر گونه در واقع تبادلات و مبادلات سیاسی و اقتصادی بین این دو کشور به وجود میاد، دولت موظف است کنگره رو تحت این قانون بیاید و مطلع کند و بعد هم کنگره باید بررسی کنه، راجبش رأی گیری کنه. واضحا کمیته مطالعاتی جمهوری خواهان میگوید دولت بایدن در حال دور زدن این روند هست، یک توافق بدون توافق. اون مقاله‌ای هم که شما بهش اشاره کردید آقای دنیس راس منتشر کرده، با اینکه ایشون خودش دموکرات هست و جزو سفرای اسبق دولت اوباما بوده است، می‌بینید داره انتقاد میکنه از همین روندی که دولت بایدن دارد. جمهوری خواهان میگویند که این یک نرم جدیدی است، جمهوری اسلامی تا 60% غنی بکند، در واقع توافق دیگری است، دیگه برجام قبلی وجود ندارد. به یه تفاهم جدید رسیدن، توافق بدون توافق. داستان این است که الان مدارکی وجود دارد مبنی بر اینکه اعضای دولت بایدن به خصوص آقای برت مکگرگ و همچنین رابرت مالی سعی کردند در واقع راهی و نقشه‌ای رو بچینند برای اینکه بخوان کنگره رو در این زمینه مطلع نکنند. از جمله یک آدیویی که منتشر شده از واشنگتن فری بیکن منتشر کرده از یک کنفرانسی که آقای مالی در اون دعوت بوده است و یکی از وکلای سابق دولت اوباما، یک کنفرانسی که یک سازمان اون چیزی که واشنگتن فری بیکن نوشته است ضد اسرائیلی در آمریکا اومده و یک ماه و نیم پیش حدوداً برگزار کرده به اسم جی استریت. در اون کنفرانس آقای مالی میگوید که مهم است که دولت آمریکا کاری بکند که کنگره دستش بسته بشه و نتونه در تصمیم گیری برای هر گونه توافقی بین جمهوری اسلامی و آمریکا بخواد مطلع بشه یا رأی گیری در این زمینه انجام بده. به نوعی گفتن که اگر قرار باشه کنگره وارد این داستان بشود، فاتحه هر گونه توافق نوشتنی خوانده شده و بنابراین بر اساس اون حرفا جمهوری خواهان نتیجه گیری میکنن که دولت بایدن گفته است خیلی خب توافقی که زیرش نوشته بشه و امضا بشه
باید بره کنگره. پس ما و ایرانی ها چه کار بکنیم؟ بیایم یک توافق بدون توافق انجام بدیم، بدون یک توافقی انجام بدیم، بدون که زیرش رو امضا کنیم، بدون که مدرکی در این زمینه باقی بموند که بعداً کنگره بخواد بیاد سراغ ما و به خاطر قانون اینارا توبیخ بکند. و در نهایت هم چیزی که من میتونم بگم این است که فرداد همه این داستان‌ها رو که ما گوش می‌کنیم سر نخ دوباره برمیگردد به اون تانکر سوئز راجان که ایران اینترنشنال به طور اختصاصی چند هفته پیش راجبش گزارش تولید کرد. در تمام این مدت، در طول 2 سال و نیم، تنها یک بار دولت بایدن به جمهوری اسلامی واکنش اقتصادی در خور توجه نشان داده است و اون هم توقیف سوئز راجان هست. و می‌بینید به محض اینکه این تانکر اومد نزدیک سواحل آمریکا اصلا کل بحث تغییر کرد. تمام این قضیه به خاطر این است که الان کاخ سفید چراغ سبز داده است به وزارت دادگستری آمریکا برای اینکه برود سراغ بقیه تانکرهای جمهوری اسلامی. و الان هم می‌بینید در این توافق بدون توافق آمده است که دولت بایدن قول می‌دهد دیگه دنبال همچین کارهایی نرود، دنبال اینکه بخواد بره و تانکرهای دیگر جمهوری اسلامی رو توقیف کنه نخواهد رفت. بنابراین جمهوری خواهان میگویند این خودش تخلف است از اون چیزی که دولت آمریکا قول داده است. تغییر به وجود آورده، تغییر داره به وجود میاره در اون چیزی که فهم از تحریم‌های ایران هست و یک نرم جدیدی رو داره به وجود میاره. در ضمن جمهوری خواهان احساس میکنن بوی خون رو به مشامشون رسیده است، میبینن دولت بایدن در این زمینه ضعیف است و استراتژی مشخصی نداره. واضحاً سردرگم هست وزارت خارجه و وزارت خزانه‌داری و کاخ سفید. به نظر نمیاد که همشون به قول آمریکایی‌ها روی صفحه باشن، on the same page باشن و جمهوری خواهان فکر میکنن الان میتونن به دولت بایدن در این زمینه فشار بیارن و به ضربه بزنن. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم در کنگره آمریکا. آقای سمیع، آرش اشاره کرد به بحثی که آمریکایی‌ها ظاهراً قول دادن یا وعده دادن که اگر توافقی صورت بگیره سراغ مثلا کشتی‌های نفتکش ایران نمیرن. حرفای دیگری هم هست، مثلا حسین طایب گفته که آمریکایی‌ها از طریق کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس مثل عمان و قطر گفتن ما به دنبال تغییر رژیم هم نیستیم. به نظر میاد که تمام این گفتگوها سعی شده تا حالا در سایه صورت بگیره، اما جمهوری خواهان کنگره دارن بوی این توافق احتمالی رو استشمام میکنن. چقدر فکر میکنید با توجه به این شرایط کار بایدن حالا خیلی دشوارتر شده برای یک توافق احتمالی؟ با درود به شما و مردم شجاع ایران، کار آقای بایدن بسیار دشوار شد. برای چی؟ برای اینکه همیشه در امریکا این رو میگن که کنگره اون جایی است که کیف پول در اختیارشه و اجازه مالی تمام این وزارتخانه‌ها دست کنگره هست. یکی از خانه‌های کنگره هم که در دست جمهوری خواهان هست، یکی دیگرش هم سناتورها انقدر توانایی دارن که بتونن اختلال در هر گونه امور دولتی ایجاد بکنن. دولت آقای بایدن بر یک محاسبه بدی پای گذاشته و اون همین هست که در حقیقت کلاه شرعی دارن سر مسئله میگذارن. میگن ما در برجام سال 2015 گفتیم که هر توافقی صورت بگیره ما باید به کنگره این رو ارائه بدیم، ولی این تفاهم نانوشته ما چیزی نیست که دولت امریکا رو مطیع میکنه. ما فقط و فقط به اونهایی که تحریم بر علیه ایران داشتن به اونها داریم میگیم که ما اون تحریم ها رو اعمال نخواهیم کرد. خب چقدر میتونه بقا داشته باشه؟ برای اینکه اون توافق قبلی که اتفاقا امضا شده بود و نوشته شده بود و چند کشور دیگر هم درش نقش داشتن دوامی نداشت. الان هم آقای بایدن بالاخره دولت خیلی باثباتی احتمالاً نداره، ممکنه دور بعدی بیفته دست جمهوری خواهان. همین دیروز آقای دسنتز گفته که این توافق با ایران توافق احتمالی بسیار بده. در 44 سال گذشته جمهوری اسلامی بیش از هر کشور دیگری آمریکایی‌ها رو کشته. دونالد ترامپ هم که خودش از این توافق بیرون آمد. یعنی مقصودم این استش که دو تا از کسانی که پیشرو هستند در بین نامزدهای جمهوری خواه مخالف توافقن. چقدر یک چیزی که رو کاغذ هم نیست میتونه دوام داشته باشه؟ نکته بسیار جالبی رو اشاره می‌فرمایید. این دوامی نخواهد داشت. دولت آقای بایدن هم این رو میدونه که در وهله اول خیزش انقلابی مردم در ایران نشان داده که هیچ گونه تعاملی با جمهوری اسلامی رو مردم بر نمیتابن. دوم، جمهوری خواهان نشون دادن چه در مجلس نمایندگان چه همین امروز در سنا
سناتور پیت ریکتس هم اعلام کرد که ما نباید در مورد توافق با ایران در روزنامه ها و مجله ها بخونیم، دولت باید بیاد به ما پاسخگو باشه. خود دولت بایدن هم میدونه، ولی من فکر میکنم که در این تعاملات در آینده نچندان دور امکان این هست که یکی از این افراد مذاکره کننده از شغلش برکنار بشه که دولت آقای بایدن بتونه یه مدتی برای خودش زمان بخره که بگه اصلا نه، تمام این چیزایی که صحبتش بوده همه فعلا ملغا هست. با آقای مالی دارید اشاره می‌کنید. و به این طریق میتونه برای خودش یه مقداری زمان بخره. مسئله حل نخواهد شد، فقط صورت مسئله رو دارن سعی میکنن عوض بکنن و جمهوری خواهان هم میدونن، به قول آرش جان علایی، که بوی خون استشمام کردن، این بوی خون به ضرر دولت بایدن تمام خواهد. اگر ابعاد بیشتری از این مخفی کاری مذاکراتی مشخص بشه، چقدر میتونه برای رابطه خود دولت و کنگره مسموم باشه و خطرناک باشه؟ های چیزی مثلا شبیه به ایران کنترا میتونه ایجاد بکنه؟ به اون حد ممکنه نباشه، ولی به خاطر اینی که ما الان داریم در شرایط انتخاباتی امریکا قرار میگیریم، مخالفین آقای بایدن هر کدومشون از آقای ترامپ گرفته تا به پایین همگی از این مسئله استفاده میکنن که ایشونی که آمده میگه جمهوری خواهان قابل اطمینان و اعتبار نیستند، خودش داره رفتاری میکنه که غیر قابل اعتباره. پس به این گونه هست که میان اون ارزش اعتباری بایدن رو ازش میگیرن و دیگه هر حرفی ایشون بزنه خریداری نداره. آقای سمیر، شاهین سمیر، سپاسگزارم که تشریف آوردید. ممنونم. تقاضا. اینجا در واشنگتن، نارندرا مودی نخست وزیر هند دیروز در کنگره آمریکا بر نقش هند به عنوان شریک راهبردی آمریکا در مقابله با نفوذ جهانی چین تاکید کرد. در همین حال بایدن و مودی در بیانیه مشترک در مورد اقدامات بی‌ثبات کننده در دریای چین هشدار دادند و توافقنامه‌هایی را برای گسترش معاملات تجاری و روابط دیپلماتیک امضا کردند. به نوشته بعضی تحلیلگران، دولت بایدن دوران جدیدی از روابط با هند را با هدف مقابله با چین و کاهش وابستگی به این کشور رقم زده. در سفر آقای مودی به واشنگتن، دو طرف برای خرید پهپادهای نظامی هند از آمریکا و تولید مشترک موتورهای جت جنگنده توافق کردند. آقای مودی در کنگره آمریکا رو مهمترین شریک دفاعی هند خوند. Mr. Speaker, آقای رئیس، ابرهای تیره زورگویی و تقابل بر مناطقی از اقیانوس هند و اقیانوس آرام سایه انداخته و ثبات اون به یکی از نگرانی‌های اصلی متحدان ما بدل شده. ما و متحدان ما به دنبال آینده آزاد، باز و فراگیر در این منطقه هستیم. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشک، که انتقاد دو طرف از چین شاید خیلی مایه تعجب نباشه، چون می‌دونیم خود هند هم اختلافاتی با چین داره، حتی اختلافات مرزی هم داره. اما چیزی که شاید سوال برانگیزتر باشه روابط هند هستش با روسیه. می‌دونیم که خریدار نفت این کشور هست و الان واشنگتن به هر دری میزنه که روسیه رو زیر فشار بذاره. درسته، ولی اولویت بالاتر دولت آقای بایدن و استراتژیش برای نزدیک شدن به چین، نزدیک شدن به هند، مهار چین هستش. به نظر میاد که آقای بایدن و دولتش به این نتیجه رسیدن که اگر که شانسی بخوان داشته باشن برای اینکه بتونن در رقابت با چین مهار بکنن و کنترل بکنن چین رو، بدون هند نمیتونن این کار رو بکنن. حالا نمیشه از هند انتظار داشت که هم در مورد روسیه با آمریکا کار بکنه، هم در مورد چین. بنابراین علیرغم اختلافات دیگه‌ای که دارن، علیرغم اینکه انتقادهای بسیار زیادی به آقای مودی هست در مورد اتفاقات داخلی که در هند افتاده و روند برگشت پذیر شده در واقع دموکراسی و اتفاقات داخلی هند، آمریکا این تصمیم استراتژیک رو علیرغم انتقاداتی که به آقای بایدن شده گرفته که برای کنترل چین روابطش با هند رو گسترش بده و عملاً یه فرش قرمزی پهن بکنن که تقریباً در 2 سال و نیم گذشته فکر کنم فقط رهبر کره جنوبی شاید همچین اتفاقی رو داشت. ولی به نظر میاد که راه دیگه ای نیست و اولویت آمریکا چینه و برای اینکه کنترلش بکنن ناچارن با یه سری از مشکلات هند از جمله روابطش با روسیه و مشکلات داخلی هند کنار بیان. اگر درست متوجه شده باشم فرمایشاتتون رو، در واقع هند الان اینجا 2 تا کارت برنده داره، هم چون خودش هم خصومت‌هایی با چین داره از حمایت آمریکا استفاده میکنه و هم میتونه از آمریکا این امتیاز رو بگیره که همچنان با روسیه حالا تحت شرایطی تعاملات تجاری داشته باشه.
بله کاملا، یعنی آمریکا الان اونقدری نفوذ نداره که بخواد هند رو ناچار بکنه که با روسیه کار نکنه. بنابراین هند در واقع میتونه هم امتیاز بگیره، هم در نظر بگیرین یه موضوع دیگه که اینجا به نفع هند هستش اینه که به طور تاریخی آمریکا خیلی وقتا از پاکستان حمایت میکرد و سلاح به پاکستان میفروخت به خاطر اینکه هند و روسیه نزدیکن و در دوران جنگ سرد هم اتفاقا هند و شوروی روابط خوبی با هم داشتن. همین امروز هم پاکستان اعتراض کرده بود به این سفر آقای مودی به واشنگتن و همین دلیل من فکر می‌کنم هند اینجا خوب داره امتیاز میگیره و راه دیگه‌ای هم واشنگتن نداره و اینکه اون اولویت اصلیش که کنترل مهار چین هست رو جلو ببره و ناچاره که با هند کنار بیاد و این علیرغم اون چیزی هستش که خب میدونیم با روسیه ارتباطاتی دارن. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. وال استریت ژورنال نوشته آمریکا با فشار متحدانش برای افزایش اشتراک فناوری‌های نظامی مواجه شده. بعضی سناتورهای آمریکایی هم گفتند مقررات دوران جنگ سرد برای اشتراک اطلاعات نظامی با متحدان نیاز به تغییر داره. در حال حاضر دولت آمریکا برای حفظ فناوری نظامیش و جلوگیری از دستیابی رقبا سازوکاری مستقل از قوانین بین‌المللی برای فروش سلاح یا در اختیار گذاشتن اطلاعات و تجهیزات نظامی داره. وزارت خارجه آمریکا هم گفته در حال کار روی یک سازوکار موقت تا این فناوری‌ها سریعتر به متحدانی که پیمان امنیتی با آمریکا دارند داده بشه. در حال حاضر کانادا از بعضی از این قوانین معافه. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی، اینجا در استودیو با ماست. جالب هست این گزارش، برای اینکه تصور من این بودش که با بعضی از کشورها مثل همون استرالیا، بریتانیا، کانادا که حالا بهش اشاره شد، یعنی اون پنچش بهش میگن دیگه که اشتراک اطلاعاتی دارن، آمریکا خیلی مشکلی برای همکاری‌های اطلاعاتی و نظامی نباید داشته باشه. خب همکاری اطلاعاتی بین سازمان‌های اطلاعاتی این کشورها خیلی نزدیک هستش، ولی از نظر همکاری‌های نظامی برخلاف اون چیزی که به نظر میرسه بسیار محدودیت‌های زیادی وجود داره. این هم به خاطر مقرراتی هستش که از سال 1999 اجرا شد به اسم آیتار، یعنی مقررات داد و ستد اقلام نظامی بین‌المللی آمریکا، یعنی با کشورهای دیگه، و 21 ردیف رو شامل میشه. انواع سلاح‌ها، تجهیزات نظامی، مهمات، حتی سلاح‌های متعارف. بله کاملا سلاح‌های متعارف و همینطور خدمات نظامی، اطلاعات نظامی و نرم افزار، هر چیزی که مصرف نظامی داشته باشه در این مقررات که دقیقاً در زیر نظر وزارت خارجه آمریکا هست میگنجه و هر کشوری که بخواد با یک فرد آمریکایی که اونم حالا یه تعریف خاص خودشو داره یا یک شرکت آمریکایی در این زمینه همکاری بکنه یا برعکس، باید از وزارت خارجه آمریکا مجوز بگیره و این مجوز ماها و شاید بیشتر. این علاوه بر وزارت دفاع هست. بله، اون تازه وزارت دفاع مجوز اولیه رو صادر میکنه، بعد باید شرکت صادر کننده از وزارت خارجه این مجوز رو بگیره که بسیار مشکل است. برای نمونه یک شرکت بریتانیایی وقتی که میخواد وارد یک موافقتنامه ساخت یک سری تجهیزات یا سلاح با یک شرکت آمریکایی بشه، اون طرف آمریکایی باید مطمئن بشه که تمام افرادی که در اون شرکت انگلیسی کار میکنن تابعیت دوگانه نداشته باشن و اگر تابعیت دوگانه داشته باشن برای هر کدوم از اون افراد باید مجوز خاص گرفته بشه. حالا یک سری استثناءاتی برای اتباع استرالیا، نیوزیلند، سوئیس، کشورهای ناتو و همینطور اتحادیه اروپا وجود داره، ولی باز همین استثناءها کافی نیست و همچنان در موارد زیادی اتباع اون کشورها هم باید این مجوز رو بگیرن. در نتیجه برای شرکت‌های خارجی که در حقیقت مهاجران نسل اول در اونجا مشغول به کار هستن، کار کردن با شرکت آمریکایی بسیار مشکله. تازه یک سری محدودیت، یک اقلام دیگه هستن به سری 600 میگن که اونها در حقیقت اقلام دو منظوره هستش که این مقدار حساسیت روی اونها کمتر هست و زیر نظر وزارت تجارت آمریکا قرار داره، ولی اون هم باز مقررات خاص خودش رو داره و باید برای صدورشون مجوز گرفته بشه.
به استرالیا اشاره کردید. گمان میکنم اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، خیلی نگرانی شاید اینور در اقیانوس اطلس نباشه، چون بالاخره در زیر پرچم ناتو آمریکا همکاری‌های نظامی خیلی نزدیکی با متحدان اروپاییش داره، ولی الان که تمرکزشون متوجه اقیانوس آرام شده، تجهیز کردن استرالیا هم برای مقابله با چین نکته مهمیه، اینطور نیست؟ بله، هر چقدر نزدیکتر میشه این اتحاد نظامی آمریکا با استرالیا، این مقررات و این دست و پاگیری‌های بوروکراتیک بیشتر میشه. حالا استرالیا قراره زیردریایی اتمی آمریکایی رو به خدمت بگیره و فناوری پیشرانه هسته‌ای آمریکایی رو در زیردریایی آینده خودش به کار بگیره و این خیلی سخت خواهد بود به دست آوردن مقررات و به خاطر همین شده که به فکر انداخته قانونگذاران آمریکایی که واقعا باید فکری کرد که اگر ما بخوایم در مقابل حریفمون به اسم چین که داره با سرعت غیرقابل تصوری پیشرفت میکنه در هم از نظر تکنولوژی نظامی هم از نظر نفوذ نظامیش در منطقه، باید راه حلی پیدا کرد که بشه این همکاری‌های منطقه‌ای سریع‌تر انجام. میدونید چی جلب توجه میکنه؟ شاید حالا خیلی به اندازه سلاح‌های حساسی که بهش اشاره کردید سرمایه‌گذاری نشده باشه، ولی علیرغم تمام این ضوابط بعد می‌بینید جایی مثل افغانستان اینقدر سلاح‌های مهم آمریکایی رها میشه در دست طالبان، یا جایی مثل ایران در زمان شاه کلی سلاح‌های پیشرفته به دولت وقت داده میشه و بعد میفته دست یکی از متخاصم‌ترین حکومت‌های دنیا علیه آمریکا، جمهوری اسلامی. این عجیبه، اینطور نیست؟ بله عجیبه. البته خب افغانستان چون نیروهای آمریکایی اونجا حضور داشتن، این سلاح‌ها رو باید اونجا مورد استفاده قرار میدادن و نیروهای افغانستانی هم چون در اتحاد با آمریکا اونجا می‌جنگیدن با دشمن مشترک، یک سری استثناءات قائل شده بودن. در مورد زمان شاه خب مسئله اینجاست که دهه 70 خب مقدار حساسیت‌ها کمتر بود، ولی باز هم اگر به مذاکرات کنگره و اسناد اون زمان برگردیم می‌بینید چقدر نگران بودن که این ایوکسی که قراره به ایران بفروشیم، F-14 که قراره به ایران بفروشیم دست روسا نیفته. روسا در فولاد مبارکه اصفهان هستن، این هواپیمای F-14 قراره بره در پایگاه اصفهان. حساسیت زیاد بود و در نهایت در قرارداد فروش F-14 به ایران با وجود اینکه از نظر فنی هیچ تفاوتی این F-14 با F-14 های آمریکایی نداشتن، ولی یک به غیر از تمام اطمینان هایی که وجود باید می داشت و ایران باید اطمینان میداد به آمریکا که اینا به اقلام محرمانه این پروژه دست اتباع کشورهای دیگه نیفته، قرار شد که این هواپیماها از 35 مایل نزدیکتر به مرزهای ایران نشن، یعنی اینکه یک فاصله 35 مایلی رو همیشه با مرزهای ایران حفظ بکنن تا اینکه احتمال اینکه این هواپیماها هم در خارج از ایران سقوط بکنن در خاک عراق مثلا وجود نداشته باشه. ولی خب دیدیم این نگرانی که هنوز هم هست دیگه، مثلا در جنگ اوکراین هم این نگرانی وجود داره که سلاح‌ها بیفته دست روسیه. بله این نگرانی وجود داره و در تمام قراردادهای نظامی آمریکا با کشورهای دیگه هم این مسائل کاملا در کلازهای محرمانه، در مواد محرمانه قراردادها این محدودیت‌ها قائل میشه و به خصوص مسئله صدور مجدد اینا هم هست. یعنی تمام این مقررات مجددا اگر اون کشورها بخواد این سلاح آمریکایی خودش رو به کشور دیگه مثلا دانمارک بخواد F-16 به اوکراین بده، باید تمام این مجوزها رو مجدد بگیره از آمریکا. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی. یک سال بعد از اینکه دیوان عالی آمریکا رأی به لغو حکم تاریخی حق سقط جنین زنان در این کشور داد، بسیاری از ایالت‌های جمهوری‌خواه قوانینی رو تصویب کردند که امکان پایان دادن به بارداری رو بسیار محدود یا اون رو کاملا ممنوع می‌کنه. مسئله‌ای که باعث شده چالش‌ها درباره حق سقط جنین در این کشور بیشتر از قبل به یک امر سیاسی تبدیل بشه و صندوق‌های رأی به شدت تحت تاثیر این تغییر بزرگ قرار بگیرند. برای بخشی از جامعه آمریکا موضوع پایان خودخواسته به بارداری از جمله مهمترین مواردیه که برای تصمیم گیری درباره رأی دادن یا ندادن به یک نامزد یا حزب کمک میکنه. چهره متفاوت ایالت‌های آمریکا یک سال پس از لغو قانون حق سقط جنین. ممنوع و محدود در ایالت‌های جمهوری‌خواه، آزاد و در دسترس در ایالت‌های دموکرات. وقتی 50 سال قبل با رأی دیوان عالی آمریکا در پرونده تاریخی رو برابر وید سقط جنین به عنوان یکی از حقوق اساسی زنان در آمریکا شناخته شد، کمتر کسی فکرش را می‌کرد این حکم مقدمه دعواها و صف‌کشی‌های سیاسی بسیاری در آینده ایالات متحده باشد. دعواهایی که برای 5 دهه ادامه پیدا کرد
و سال گذشته با پیروزی مخالفان حق سخت جنین در پرونده دابز علیه سازمان سلامت زنان جکسون وارد مرحله‌ای جدید شد. امروز دیوان عالی ایالات متحده به سادگی یک حق قانون اساسی رو که قبلاً به رسمیت شناخته بود از مردم آمریکا سلب کرد. اونا این حق رو محدود نکردن بلکه به راحتی لغوش کردن. هیچ وقت قبل از این درباره هیچ یک از حقوقی که برای مردم آمریکا بسیار مهمه این اتفاق نیفتاده بود. اما اونا این کار رو کردن و این روزی غم انگیز برای دیوان عالی و کشور ما آمریکاست. مرحله‌ای جدید که در آن تصمیم گیری درباره این قانون در اختیار قانونگذاران ایالتی و دادگاه هاست. جایی که چیدمان‌های سیاسی نقشی مهم در تعیین سرنوشت زنان و حق آنها بر بدنشان ایفا می‌کند. 1 سال پس از لغو این قانون، تحقیقات نشان می‌دهد بیش از 17 میلیون زن در آمریکا، یعنی 1/4 زنانی که در سن باروری هستند، در ایالت‌هایی با ممنوعیت یا محدودیت شدید حق سخت جنین زندگی می‌کنند. بیش از 5 میلیون زن هم ساکن ایالت‌هایی هستند با محدودیت‌های اعمال شده فراوان. در حالی که تا پیش از صدور این حکم فقط کلینیک‌های 2 ایالت جنوبی تگزاس و اوکلاهاما از ارائه خدمات سخت جنین خودداری می‌کردند، با لغو این قانون 11 ایالت دیگر به این فهرست اضافه شدند. زنان ساکن این ایالت‌ها حالا برای انجام سخت جنین با کلینیک‌های بسته مواجه می‌شوند و چاره‌ای جز سفر به ایالت‌های دیگر برای استفاده از امکانات قانونی و امن ندارند. وضعیتی که در مورد زنان کم درآمد چشماندازی نگران کننده تر هم دارد. من یه بچه تقریباً 3 ساله و یه بچه 9 ماهه دارم. پس داشتن یه بچه دیگه خیلی زیاده. نمیتونم از عهده‌اش بر بیام. خودم کار میکنم، همسرم کار میکنه. باید قبضا و پوشک و همه چیزو فراهم کنیم. حالا و در 1 سال گذشته به همه جنگ‌های حقوقی بر سر حق سخت جنین، جدل‌های قانونی بر سر دسترسی زنان به یک نوع قرص برای خاتمه دادن به بارداری هم اضافه شده. قرصی که تقاضا برای آن از تابستان پارسال افزایشی چشمگیر داشته. در هر صورت در حالی که آمریکا وارد 2مین سال زندگی پس از لغو قانون حق سخت جنین می شود، تأثیر لغو این قانون بر شکل‌گیری قوانین متفاوت ایالتی همچنان نامشخص و مدام در حال تغییر است. تغییراتی که سرنوشت زنان بسیاری را با چالش‌هایی از جنس مرگ و زندگی روبرو خواهد کرد. تهمینه دهبزرگی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. خانم دهبزرگی، از منظر حقوقی میشه فهمید بحثی رو که خیلی از جمهوری‌خواهان مطرح میکنن که دیوان عالی به عنوان نهاد قضایی نباید قانونگذاری بکنه، ایالت‌ها باید آزاد باشن که خودشون تصمیم بگیرن. اما در این حال در سال 2023 چرا اینقدر ایالت‌های محافظه‌کاری مثل تگزاس و اوکلاهاما همچنان حساسن روی بحث سخت جنین، با توجه به اینکه بسیاری از ایالت‌های دیگر آزادن؟ یعنی شما اگر تمول کافی داشته باشید بخواید سخت جنین بکنید در تگزاس، هزینه‌اش چند ساعت رانندگی به کالیفرنیا یا یک بلیت هواپیماست به یک ایالت لیبرال دیگه. ببینید اصلا تاریخ سخت جنین در آمریکا خیلی جالبه. از حدود سال 1910 همه ایالت‌های آمریکا سخت جنین رو منع کردن که هر زنی اگر سخت جنین میکرد میتونست با تبعات خیلی زیادی روبرو بشه. بعد به مرور زمان جامعه پزشکان این قانون‌ها رو تغییر داد، خیلی فشار آوردن به ایالت‌ها به خاطر اینکه اون موقع هنوز هیچ قانون فدرالی وجود نداشت در این مورد و ایالت نیویورک اولین ایالتی بود که سخت جنین رو آزاد کرد و به مرور زمان ایالت‌های دیگه شروع کردن سخت جنین رو آزاد کردن، حالا لیبرال‌ها یا کسانی که خیلی به این قضیه اهمیت میدن. البته این قضیه کاملا از جامعه پزشکان شروع شد، اصلا سیاسی نبود، تا میرسیم به سال 1973 میلادی. کیس
رو وی وید، رو در برابر وید کیسی بودش که به مقابل دیوان عالی رفت و اون لحظه بود که دیوان عالی حکم داد که متمم 14 قانون اساسی متممیه که از حریم شخصی افراد حمایت میکنه. در نتیجه دولت اجازه نداره، چه ایالت چه فدرال، قانونی بذاره که به این حریم شخصی افراد نفوذ کنه. و سقط جنین هم چون که یک قضیه پزشکی هست، یک انتخاب شخصیه و دولت حق نداره اون انتخاب را از زنان بگیره. و چند سال بعد یک حکم دیگه ای بودش که دادگاه عالی داد کیسی به اسم کیسی و اون حکم اتفاقا قاضی که حکمش رو نوشت ساندرا دی اوکانر، قاضی محافظه‌کار که ریگان بر کرسی نشوند و اون کیس هم این قضیه رو تایید کرد و بعد از اون خیلی سخت شد برای ایالت‌ها که قوانین سختگیرانه‌ای بذارن. تا در سال گذشته ما کیس دابز رو داشتیم که قاضی دادگاه عالی ساموئل الیتو بسیار ماهرانه این کیس رو نوشت، این حکم رو نوشت که در قانون اساسی حق سقط جنین وجود نداره. در نتیجه صراحتاً رو و کیسی رو کاملاً از صفحه قانون پاک کرد و به همین دلیل که ما الان دعواهای زیادی می‌بینیم در سطح ایالتی، به خاطر اینکه در 30 سال اخیر این مسئله اصلا مطرح نبوده. چون این دولت‌های دموکراتی که در این 30 سال اخیر سر کار بودن، به خصوص با توجه به اینکه بخش قابل توجهی از آمریکا واقعا، من میدونم شما هم میدونید، اونقدر اصلا سقط جنین براشون موضوع پر اهمیتی نیست. آره میدونم بخش مذهبی ممکنه حساس باشن، این فرصت رو داشتن که اینو تبدیل به قانون بکنن، ولی چرا نکردن؟ چرا فقط به حکم دیوان عالی بسنده کردن؟ به خاطر اینکه وقتی که دیوان عالی حکم میده که طبق قانون اساسی یک حق برای شهروندان وجود داره یا دولت نمیتونه کاری انجام بده، هر قانونی که ایالت‌ها وضع کنن برخلاف قانون اساسی. نه، مقصودم دولت فدرال و کنگره آمریکا هست. چرا قانونی در همراهی با رو علیه وید اعمال نکردن که حق سقط جنین در سراسر ایالات متحده مثلا محفوظه؟ دیگه اون موقع حتی اگر دیوان عالی اون رو لغو می‌کرد، چون الان اینطوری نیستش که دولت فدرال یا دولت‌های محلی نتونن حق سقط جنین بدن. بله. دیوان عالی فقط میگه که ربطی به ما نداره، ربطی به قانون اساسی بله. نداره. من حرفم این هستش که چرا دولتی مثل دولت اوباما یا همین دولت آقای بایدن سعی نکردن از طریق قانون‌گذاری رو تبدیل به یک حق فدرال بکنن؟ همیشه تلاشش رو کردم، ولی به خاطر اینکه خیلی وقتها جمهوری‌خواها جلوی یه همچین قانون رو گرفتن، چون که مثلا نگاه کنید تو زمان آقای اوباما، وقتی آقای اوباما می‌خواست اوباما کر رو رد کنه، یکی از مسائلی که سرش درگیر بودن که آیا پول مالیات مردم، مخصوصا کسانی که مذهبی هستن، آیا ما باید مالیات بدیم تا مردم بتونن سقط جنین بگیرن؟ خیلی‌ها با این قضیه مخالفن. در نتیجه به مرور زمان جمهوری‌خواها جلوی یه همچین قوانین رو گرفتن. یا مثلا اگر سیستم دولتی می‌خواستن وضع کنن مثل سیستم درمانی اوباما، جمهوری‌خواها اومدن و اون قسمت رو کاملا ازش جدا کردن که حق سقط جنین دولت هزینه‌اش رو نمیپردازه. در نتیجه همین باعث شد که این دعوای سیاسی به امروز بکشه که کنگره هنوز اون جربوزه سیاسی رو نداره که این کارو بکنه، چه جمهوری خواه چه دموکرات ها. به خاطر اینکه همونجوری که شما گفتین این مسئله شاید برای عامه مردم خیلی اهمیتی نداشته باشه، ولی چون که دو طرف قضیه، چه کسانی که طرفدار حق سقط جنین هستن چه کسانی که مخالفش هستن، بسیار صداشون بلنده. پول زیادی در این قضیه هست. ممکنه خیلی شوکه کننده باشه، ولی این یه چیزی هست که ممکنه سرنوشت یک سیاستمدار رو تغییر بده. اگر یک جمهوری خواه به یه همچین لایحه‌ای رأی بده که بخوان قانون فدرال بزنن و حق سقط جنین رو آزاد کنه، ممکنه تمامی پول‌هایی که کلیسا بهش میده یا محافظه‌کاران به کمپینش میدن رو از دست بده و درنش خیلی احتمالش کمه که این کارو بکنه. اینم تناقض عجیبیه. اینطور نیست؟ اشاره کردید که بعضی از محافظه‌کاران مذهبی سر دوران بیمه درمانی اوباما معترض بودن که ای بابا پول مالیات من نگیرید که کمک بکنید به یک نفر سقط جنین بکنید انجام بده، چون حق مثلا متمم اول من، آزادی دین من زیر سوال میره. ولی بعد در عین حال همون محافظه‌کاران مذهبی
میخوان باورهای مذهبیشون رو برای کسانی که الزاما به اون اعتقاد ندارن از طریق دولت اعمال بکنن. و این هم یک مسئله هست که خیلیا در اون طرف قضیه میگن. مثلا ما در ایالت تگزاس یه همچین مشکلی داریم. در سال گذشته یک لایحه‌ای در تگزاس تصویب شد که بعد از 6 هفته سقط جنین رو منع میکرد و این برای خیلیا مشکل ایجاد کرد. مثلا خیلیا حالا شاید به این قضیه اعتقاد نداشته باشن که مثلا زندگی از لحظه نطفه شروع میشه و الان همه این قوانینی که ایالت‌ها گذاشتن برای جلوگیری از سقط جنین در حال حاضر در دادگاه استیناف هست. مثلا الان ما کیس داریم در دادگاه استیناف حوزه پنجم، یک کیس دیگه داریم که ایالت آیداهو می‌خواسته همین کارو بکنه، دادگاه استیناف نهم و همه این دادگاه‌ها دارن رأی متفاوت میدن و دلیلش هم دقیقاً به خاطر قضات محافظه‌کار یا قضات لیبرالیه که در دادگاه‌ها وجود دارن. در نتیجه الان مسئله که ما باهاش مواجهیم اینه که در سطح ایالتی خب دو حزب سر این قضیه با هم مشکل دارن، در دادگاه‌ها قاضی ها هم سر این قضیه با هم مشکل دارن. ته این قضیه به اینجا ختم میشه که این ربطی اصلا به حقوق زنان یا به حق سقط جنین، این صرفا سوال در مورد قانون اساسی آمریکاست که آیا قانون اساسی آمریکا از حق حریم شخصی افراد حفاظت میکنه یا نمیکنه. محافظه‌کاران با این قضیه مخالفن، چون میگن که ما نباید بیایم قانون اساسی رو فرای معنای متنش تفسیر کنیم، چون این تهش به کجا خواهد رسید؟ آیا ما میخوایم همه حقوق رو در قانون اساسی جا بدیم؟ چون این خودش نقیض فدرالیسمه. ما باید به ایالت‌ها اجازه بدیم که در این مورد تصمیم بگیرن، ولی همیشه این اتفاق نمیفته، چون به هر حال قضات در دادگاه‌های استیناف جلوی این قوانینی که به صورت دموکراتیک در ایالت‌ها تصویب شدن رو گرفتن، در هر دو طرف دموکرات و جمهوری خواه. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، درسته که ریشه اصلی اینا خیلی مذهبی است، اونایی که مخالف سقط جنینن، ولی چون کشور سکولاره نمیتونن بحث مذهب رو پیش بکشن. معمولا بحث بر سر اینه که اون انسان، اون کسی که در شکم یک مادر هست، یک انسانه و بنابراین دولت مسئولیت داره در مقابل اون. بله، و این یک قضیه هستش که خیلی از کسانی که در وسط این چیز سیاسی آمریکا هستن، مثل لیبرتریان ها، هم با این قضیه خیلی مشکل دارن، بخاطر که اگر ما بخوایم جنین رو به عنوان یک انسان تعریف کنیم، کشتن یک جنین جرم باید محسوب بشه. ولی سوال اینجا پیش میاد که خب ما باید حق مادر رو ارجحیت بهش بدیم یا حق جنین رو. و چیزی که جالب این که آمریکا در بسیار از ایالت‌هایی که حق سقط جنین آزاده نشون میده که میزان سقط جنین بسیار پایینه. یعنی باز هم خیلی ها به این قضیه معتقدن که ما باید بچه رو نگه داریم و سقط جنین کار درست نیست. در نتیجه مسئله خیلی فراتر از قوانینه و خیلی هم به فرهنگ خود آمریکا هم مربوطه. ممنونم از شما. تهمینه دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. CNN میگه عربستان سعودی در سالهای گذشته مشغول اصلاح کتاب‌های درسی در مدارس این کشور در زمینه‌های مختلف بوده، از نقش‌های متنوع جنسیتی گرفته تا تشویق بیشتر به مدارا. CNN با استناد به ارزیابی‌های صورت گرفته بر محتوای درسی مدارس عربستان نوشته مطالب مربوط به محتوای ضد اسرائیلی هم در کتب درسی این کشور حذف شده. CNN این گزارش رو بر اساس ارزیابی بخش اعظمی از کتاب‌های درسی در 20 سال گذشته بر اساس معیارهای یونسکو منتشر کرده. دشمنی با یهودیان از جمله نمونه‌های حذف شده در این کتاب درسی بوده. ارزیابی‌ها نشون داده کلیشه‌های منفی گذشته مرتبط با خدا ناباوران، شیعیان و تصوف هم کم شده و موضوعاتی مثل جهاد، شهادت و همجنسگرا ستیزی حذف شدن و از گروه‌های تندرو مذهبی مثل داعش هم انتقاد شده. علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای صدزاده، شاید خیلی ساده به نظر برسه ولی این تاثیرات بنیادی داره. اینطور نیست؟ من دوستانی مثلا در امارات متحده عربی دارم که خود اماراتی‌ها میگفتن که در دوران کودکی اونها هم مطالب این چنینی یهودی ستیزانه، اسرائیلی ستیزانه بوده و به مرور حذف شده. شاید به همون دلیل هستش که الان جامعه مثلا مثل امارات با توافق ابراهیم مدارای بیشتری داره. کاملا درسته و چون عربستان سعودی هم در پی این هست که توافق ابراهیم رو به یک صورتی قبول بکنه، حالا با این که شرط شروط گذاشته و به این سادگی مثل بحرین و امارات قبول نمیکنه، ولی در این حال با اصلش موافقه. چون دیروز یک کنفرانسی بود در شهر ریاض و تمام سران کشورهای خلیج فارس اونجا بودن یا نماینده هاشون و عملا اعلام کردن که ما باید به سوی تفاهم با اسرائیل پیش بریم. البته عربستان سعودی گفتش که شرط ما این هست که مسئله فلسطین به اون صورتی که
به هر حال دو دولت در یک سرزمین هست حل بشه. یعنی چون عربستان هم مثل دیگر کشورها، البته نه به این صورت، ولی از نظر مفهومی و معنایی در پی این است که تفاهمی با اسرائیل به وجود بیاره، بنابراین هیچ راهی جز این نداشت که تمام اون تبلیغاتی رو که تا به حال انجام میداد همه رو جمع بکنه. مثل همونطور که گفتید امارات متحده عربی، یه وقتی محمد بن سلمان یه نطقی کرد همون اوایلی که آمده بود و اون نطق اساسی بود، گفت ما پس از انقلاب ایران در سال 1979 دوچار یک اشتباهات عظیمی شدیم که بایستی که تصحیحش بکنیم. منظورش از این بود که در ترسی که از انقلاب اسلامی داشتن و در ترسی از این داشتن که ممکن است اسلامگرایی عربستان سعودی رو هم فرا بگیره، در تمام این مدت سعی کردند که تبلیغات اسلامگرایی بکنن. حتی عربستان صدها میلیون، بعضیا میگن میلیاردها خرج کرد اسلامگرایی رو در کشورهای دیگه تقویت بکنه. در اروپا حتی، نه در پاکستان و افغانستان، و در اروپا، در بوسنی، در جاهای دیگه مدارس اسلامی و حتی اسلامگرایی، در وین پایتخت اتریش اسلامی طرفدار اسلام سیاسی سنی ایجاد کرد. ولی الان با این سیاست بلند پروازانه خارجی و داخلی که محمد بن سلمان اتخاذ کرده، راهی جز این نداره که بره پای تصحیح مطالب کتاب‌های درسیش و ضمناً اون تبلیغاتی که تا به حال از وسایل ارتباط جمعی رسما انجام میشه عملاً تعطیل شده. ولی خب اگر هم مخالفتی باشه، در حقیقت در بین علمای سنی اسلامی، ولی ظاهراً بن سلمان موفق شده اونها رو هم ساکت نگه داره، چون ظاهراً از پشتیبانی بخش بزرگی از جوانان برخوردار. ولی این افکار عمومی بسیار مهم هست، اینطور نیست؟ و شاید به همین دلیلی که اینقدر روش سرمایه گذاری میکنم. مطمئنم شما به یاد دارید در جریان بازی‌های جام جهانی در قطر بارها پیش آمده بود که از مهمانان سعودی در قطر در مورد اسرائیل سوال میشد، یا مثلا خبرنگار اسرائیلی میرفت جلوشون و صحبت میکرد، با اینکه مثلا مثل ایران هزینه خاصی پرداخت نمیکردن اگر به خانه برمیگشتن، ولی معلوم بودش که خصومت دارن با اسرائیلی ها. مسلمه. هنوز شما فراموش نکنید از زمان پیدایش اسرائیل تا کنون تمام دولت‌ها، تمام کودتاها، تمام انقلاب‌هایی که در دنیای عرب صورت گرفته همش حول محور اسرائیل بوده. الان که برق برگشته و این نسل‌ها تربیت شدن، نسل اندر نسل تربیت شده و تربیت این تغییر تربیتی این نسل کار بسیار عظیمیه. به خاطر همین هم خیلی ها حدس میزنن که ممکنه محمد بن سلمان دچار مشکلات بسیار زیادی بشه برای پیدا کردن جا انداختن برنامه‌هاش و همین علت سعی میکنه که این برنامه‌های فرهنگی رو که داره اجرا میکنه اولا خیلی محتاطانه باشه، زیاد بلند پروازانه نباشه، با اینکه زنان یا آزادی معینی دارن اینا، در این حال مسائل دیگر اسلامی رو رعایت میکنه، یعنی سعی میکنه یه توازنی در درون ایجاد بکنه. ولی بازی خطرناک اینطور نیست، چون سعودی برای تقریبا تمام مدت حیاتش یک رابطه مهمی بین مسجد یا در واقع بین واعظان دینی و دولت بوده. کاملا. و اسلام اصلا جزء هویت اسلام دلیل اصلی به وجود آمدن این کشوره و فراموش نکنیم وجود مکه و مدینه و اینکه عربستان سعودی و تمام پادشاهان عربستان سعودی خودشونو خادم حرم شریفین میبینن، یعنی تمام مشروعیتشون رو از مسئله اسلام میارن. روی پرچمشون هم که لا اله الا محمد رسول الله خیلی دقیق نوشتن. بنابراین خیلی خیلی باید مواظب باشن. به همین علت این کارهایی رو که در کتاب‌های درسی کردن، کارهایی که فرهنگی رو که انجام میگیرن، در حقیقت در حد یه انقلاب فرهنگیه. یعنی ما باید ببینیم، یعنی اگر برنامه‌های اقتصادی و رضامندی دیگری در درون جوانان و دیگر اقشار مردم به وجود نیاد، میتواند این مسائل فرهنگی یک روزی دامنشون رو بگیره. ولی عربستان سعودی ظاهراً رفته پای این که برنامه اقتصادی وسیع ایجاد بکنه که بیکاری و سایر مسائل دیگه باعث نشه که یک بار دیگه اسلام سیاسی اونجا رشد بکنه. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت.
خب تصاویری زنده داریم از همینجا در واشنگتن دی سی. برنامه گروه‌های طرفدار حقوق باروری با حضور جو بایدن و همسر جیل بایدن در جریان. همونطور که دارید می‌بینید رئیس پیشین مجلس نمایندگان آمریکا خانم نانسی پلوسی داره صحبت میکنه. قرار خانم کامالا هریس معاون بایدن و همسرش داگلاس هم شرکت بکنن. این همزمان هست با همین جنجال ها بر سر تغییر قانون رو علیه وید که سال گذشته دیوان عالی ایالات متحده بعد از نزدیک به 30 سال اون رو لغو کرد و حالا بسیاری از ایالت‌های محافظه‌کار همونطور که پیشتر هم در برنامه اشاره شد دارن قوانینی رو برای ممنوعیت یا محدودیت سقط جنین یا پایان خودخواسته بارداری وضع می‌کنن. نانسی پلوسی رو می‌بینید اینجا در واشنگتن در حال صحبت در حمایت از حق سقط جنین. کمیساریای عالی سازمان ملل متحد در امور پناهندگان به تازگی گزارش سالانه‌اش از شمار پناهجویان جهان را منتشر کرده. بر اساس این گزارش ترکیه با میزبانی حدود 3,600,000 پناهجو در رتبه اول جهانه که بخش بزرگی از اونها از افغانستان و ایران هستند. همکارم فرزیا ثابتی در ترکیه با 2 پناهجوی ایرانی گفتگو کرده که در یونان بازداشت و به ترکیه برگردونده شدند. ما پناهندهایی که توی ترکیه هستیم مثل یه مرده میمونیم، اما ما فقط میتونیم یه راه بریم، نه از شهر میتونیم خارج بشیم، نه بیمه داریم، هیچی نداریم. مهرداد و حسام 2 پناهجوی ایرانی از هزاران متقاضی حمایت بین المللی در ترکیه هستند. پناهجویانی که با امید یک زندگی بهتر به این کشور آمده‌اند با مشکلات فراوانی روبرو هستند. فقط به دنبال هویتم الان، یعنی از این سن به بعد 25 سالگی که الان هستم دارم پا میذارم تو سن 26 سالگی، فقط دنبال هویتم. عدم رسیدگی به وضعیت پناهجویان در ترکیه، محدودیت در تردد بین شهری، نبود اجازه کار و قطع شدن بیمه‌ها در کنار فشار سیاسی و اجتماعی برای اخراج مهاجران و شرایط سخت اقتصادی، فضای زندگی برای پناهجویان در ترکیه را غیرقابل تحمل کرده. هیچ گونه ارتباطی سازمان ملل با ما نداشته. خب ما چه نتیجه میگیریم؟ به ما این سیگنال داده میشه که هیچ برنامه‌ای ندارن برای ما. افزایش خبرها در زمینه رد شدن درخواست‌های پناهندگی، دستگیری‌ها و دیپورت‌ها در کنار سالها بلا تکلیفی امیدی رو برای انتظار باقی نمیذاره و پناهجویان برای فرار از برزخ ترکیه علیرغم همه مشکلات دل به دریا میزنن. یه تصمیم گرفتیم با اینکه مسیری که میدونستیم خیلی سخته با داخلش بذاریم و به این مسیر ادامه بدیم. وارد کشور یونان بشیم، به صورت قاچاق بریم. خدا انداز. اداره مهاجرت اخبار روزانه‌ای از نجات پناهجویانی که از سوی یونان به آبهای ترکیه رانده میشوند را منتشر می‌کند. در 5 ماه نخست سال 2023 8678 مهاجر غیرقانونی از سوی یونان به داخل آبهای سرزمینی ترکیه رانده شدند و ترکیه نزدیک به 50% آنها را به دلیل ورود غیرقانونی به ترکیه دستگیر کرده است. رفتار نیروهای مرزی با این پناهجویان به گفته آنها غیر انسانی است. وقتی اومدیم لب مرز یه جاده بودش، تقریبا شیشه‌های خورد شده ریخته بود و سنگ و بعد یه سری خارای چوبی بودش که اونجا بودش از روی تپه رد میشد و کفشی چیزی هم پامون نبود. وقتی که این خارا رو رد کردیم لباسه تنمو در آوردن با لباس زیر تا تونستن زدم که یه جا با لغت گذاشتم توی صورتم که دندونام شکست. بعد دستم آسیب دید که دیگه انداختنم داخل آب، گفتم باید شنا کنی بریم. خود مرز ترکیه و یونان، همون رودخونه مریج، اونا هم باز دوباره یه بازرسی بدنی و حرکت‌های خیلی زشت، خیلی حرکت خیلی واسه چه معنی داره؟ شما که گرفتین دارین دیپورت میکنین، این حرکات چه نیازی داره؟ ناامیدی از انتظار در ترکیه منجر می شود که حتی پس از تحمل شکنجه‌های جسمی و روانی مسیر مرگ، مسافران آن همچنان راهی جز قدم گذاشتن دوباره در آن نداشته باشند. وقتی برنامه نداشته باشن ما میگیم خب این
یک راه برای ما رو به جلوست، رو به پشت بسته است. یعنی این رو به جلوی ما این مسیری که تنها مسیر ما، فکر نکنیم ما از رو انتخاب میریم به سمت این مسیر، تنها مسیری که وجود داره برای ما الان اینه. فریزیا ثابتی، دنیزلی. اوایل همین ماه میلادی جاری وحید رجبلو، کارآفرین و کنشگر ایرانی که به خاطر فعالیتاش برای جامعه معلولان چهره شناخته شده است، به آمریکا مهاجرت کرد. آقای رجبلو گفته به خاطر تهدیدهای امنیتی و درمان بیماریش به ایالات متحده اومده. پیشتر او را در لس آنجلس دیدم و گفتگوی ویژه‌ای با او داشتم که فردا ساعت 6:30 عصر به وقت تهران در ایران اینترنشنال پخش میشه. این بخش کوتاهی از گفتگوی ما. من حقیقتش تازه از ایران خارج نشدم. من چندین ماه از ایران خارج شدم، ولی خب یه هفته است که رسیدم آمریکا. چه شد؟ دلایل زیادی داشت، چون توی مصاحبه هم فکر کنم گفتم من به هیچ عنوان راضی نبودم که از ایران بیام بیرون، راضی نبودم از کشورم، از فعالیتم، از خانوادم جدا شم و فرصتایی هم بود که بیام. حتی مثلا دوستانم برای درمان من گفتن برو ما پشتیبانیت میکنیم. من ترجیح دادم بمونم، اما اون روزی که تصمیم گرفتم از ایران بیام بیرون، من مشهورم یا معروفم به این که ناامید نمیشم یا هر دربسته‌ای جلوی منو نمیگیره به این راحتی. اون روز احساس کردم دیگه هیچ در بازی نیست. چه روزی بود؟ فکر میکنم آبان پارسال بود. حالا تاریخ دقیقش رو نمیدونم. چه شد؟ چه اتفاقی افتاد؟ خیلی حالم بد بود. خیلی از یه مکانی اومدم بیرون، گوشم خونریزی کرده بود از فشار عصبی. انقدر عصبی بودم که گوشم خونریزی کرده بود. بعد حتی شبش تو خوابم باز این اتفاق افتاد. بعد واقعا دیدم دیگه راهی نیست. یعنی من فقط میتونم فعالیتمو بیرون ایران ادامه بدم. بخشی از گفتگویی بود که با وحید رجبلو، کارآفرین و کنشگر ایرانی داشتم. نسخه کامل این گفتگو فردا شنبه ساعت 6:30 عصر به وقت تهران از همینجا ایران اینترنشنال پخش میشه. واشنگتن پست میگه در افغانستان طالبان برای جلوگیری از کشت خشخاش جدیت لازم رو نداره. واشنگتن پست میگه هر چند پارسال رهبر طالبان کشت خشخاش رو ممنوع و حرام اعلام کرد، اما برداشت محصول مزارع با حضور شبه نظامیان طالبان ادامه داره. سازمان ملل متحد تخمین میزنه کشت خشخاش و تولید فرآورده‌هاش 1/10 اقتصاد افغانستان رو تشکیل میده و 80% تریاک و هروئین جهان رو تامین میکنه. فروش پنهانی محصولات به اروپا از طریق ایران و پاکستان صورت میگیره. الهام کریمی همکارم اینجا در استودیو با ماست. چقدر تفاوت ایجاد شده از زمانی که طالبان کنترل افغانستان رو در دست گرفتن در میزان تولید و کشت و صادرات محصولات خشخاش؟ خب در مورد سوال بذار از اینجا شروع بکنم که طبق گزارش سازمان ملل که 9 نوامبر سال گذشته نشر شده بود، در سال 2022 حدوداً تخمین زده شده که 233,000 هکتار زمین خشخاش کشت شده و 1.4 میلیارد دلار درآمد داشتن. پس به این اساس از زمانی که طالبان به قدرت رسیدن کشت خشخاش در افغانستان بیشتر شده و اما سال گذشته اعلام کرد رهبر طالبان فرمان داد که تولید، کشت، خرید و فروش تریاک در افغانستان ممنوع هست. اما با این وجود هم طبق گزارشی که واشنگتن پست نشر کرده جمع‌آوری و برداشت تریاک در افغانستان با حضور شبه نظامیان صورت میگیره. این گزارش با روایت از کشاورزان و همچنین طالبانی که در مناطق هستن و به کشاورزان فرمان میدن که این کار انجام ندن صورت گرفته. در یکی از قسمت که شروع میشه اصلا گزارش با این موضوع روایت میکنه از خود این شخص کشاورز بوده و بعداً حالا به طالبان پیوسته و این شخص
همه رو جمع کرده و برای اینا توضیح داده که شما نباید این کار انجام بدین و در ختم روایتش گفته شده که این یک تهدید نبود، فقط نمایش تئاتر بود و در حقیقت به صورت نمایشی اعلام شده از طرف رهبر طالبان که کشت تریاک صورت نگیره، اما همچنان در افغانستان ادامه داره و به خصوص در مناطق جنوبی افغانستان از جمله زابل، قندهار و همچنین هلمند همچنان کشت تریاک ادامه داره. خیلی کوتاه اگه بگی خیلی ممکنه بپرسه در اون بالا 20 سالی که آمریکایی‌ها بودن هم نتونستن کاری بکنن. در مدت 20 سال بود کارهایی که انجام شد در مناطقی از افغانستان، مثلا زعفران جایگزین تریاک شد و حتی در بعضی از مناطق کاملا کشت تریاک بند شد و هیچ کس دیگه تریاک کشت نمی‌کرد. اما در مناطقی که در مناطق جنوبی در ولسوالی‌های وجود داشت که هنوز در زمان جمهوریت هم طالبان حضور داشتن و در اون مناطق از همان زمان کشت تریاک وجود داشت و قاچاق می‌شد و تا حالا هم ادامه داره. ممنونم از تو همکارم الهام کریمی اینجا در استودیو با ما و ممنونم از شما که برنامه 24 امشب رو همراهی کردید. همونطور که بهتون گفتم مصاحبه با وحید رجبلو فردا ساعت 6:30 عصر به وقت تهران خواهد بود. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال و شبکه‌های اجتماعیش هم دنبال بکنید. ممنون از همراهیتون. برنامه رو با تصاویری زنده از کنگره ایالات متحده همینجا در واشنگتن دی سی به پایان میبریم.